فراخوان‌های اسماعیل قاضی، نماینده پارلمان عراق از العراقیه و حمید بافی، نماینده پارلمان از ائتلاف کردستان. مالکی باید هفت گروگان اشرف را فوراً آزاد کند. سازمان ملل متحد مسئول جان هفت گروگان اشرفی و سلامت اعتصابیون در لیبرتی است. اسماعیل قاضی نماینده پارلمان عراق از العراقیه به دولت مالکی هشدار داد که هفت گروگان اشرفی را که بیش از دو ماه پیش بازداشت کرده است آزاد کند. وی با صدور یک بیانیه اعلام کرد این پذیرفته نیست که اعضای اپوزیسیون ایران پناهنده در عراق را بربایند یا به قتل برسانند. چنین رفتاری اعتبار بین‌المللی عراق را مخدوش می‌کند و این باور را در جامعه بین‌المللی تثبیت می‌کند که ما به میثاق‌های الزام‌آور بین‌المللی در زمینه حفاظت از جان و آزادی‌های پناهندگان احترام نمی‌گذاریم. اسماعیل قاضی خواستار تأمین حفاظت مجاهدان لیبرتی شد و گفت راه حل مسئله لیبرتی اتخاذ اقدامات انسانی در رابطه با آنها و برخورد با آنها به عنوان پناهنده در خاک عراق است. حمید بافی نماینده پارلمان از ائتلاف کردستان سازمان ملل متحد را مسئول جان هفت فرد روبوده شده و همچنین اعتصابیون در لیبرتی دانست و تاکید کرد سازمان ملل متحد مجاهدان اشرف را برای انتقال به کمپ لیبرتی فریب داد، چرا که بعد از انتقال آنها به مسئولیت و وظیفه اش در حفاظت از آنها و حفظ جان و سلامتشان و انجام هر گونه اقدام جدی و واقعی برای حل مشکلات آنها پشت کرد. وی افزود کشتار و حملات و محدودیت‌هایی که ساکنان کمپ‌های اشرف و لیبرتی با آن مواجه هستند مطلقاً پذیرفته نیست و روبودن پناهندگان از کمپ اشرف که در خاک عراق زندگی می‌کنند امری ننگین و خفتبار است. حمید بافی در بیانیه‌اش سازمان ملل را به تأمین حفاظت کمپ لیبرتی فراخواند و هشدار داد که وضعیت سلامتی بسیاری از اعتصابیون در لیبرتی به وخامت گرایده است. فراخوان‌های انجمن روشنفکران کرد، جمعیت نویسندگان کرد و کمیته کردی دفاع از اشرفی‌ها در لیبرتی به آزادی هفت گروگان ربوده شده از اشرف و تأمین حفاظت لیبرتی توسط سازمان ملل. بعد از روی کار آمدن آخوند حسن روحانی و همزمان با حمله و کشتار جمعی در اشرف که در اول سپتامبر روی داد و در آن 52 نفر را به شیوه تروریستی به شهادت رساندند و 7 نفر را ربودند، شمار اعدام‌ها در داخل زندان‌های ایران گسترش یافت که یکی از آخرین شهیدان این زنجیره تا الان شرکو معارفی است که در زندان شهر سقز اعدام شد. انجمن روشنفکران کردستان ضمن محکوم کردن جنایات رژیم ایران و عواملش در دولت عراق علیه اعضای اپوزیسیون ایران از همه نیروها و جریانات انسان دوست کردستانی می خواهد 1. کشتار اعضای اپوزیسیون ایران را به شدت محکوم کنند و به طرق مختلف صدای اعتراض خود علیه این جنایت را بلند کنند. 2. درخواست کنند تا پرونده جنایت رژیم ایران و دولت مالکی علیه اپوزیسیون ایران به شورای امنیت سازمان ملل ارجاع داده شود. 3. از دولت آمریکا و سازمان ملل متحد بخواهند تا مالکی را وادار کنند فوراً هفت گروگان اشرفی را آزاد سازد، به خصوص که اکنون برای سومین ماه است که صدها نفر از ساکنان لیبرتی و ایرانیان خارج کشور در کشورهای جهان در اعتصاب قضا هستند و جانشان در خطر است. بیانیه انجمن نویسندگان کردستان عراق: افزایش فساد و اعدام و ترور و کشتار و نقض حقوق بشر در عراق در مقایسه با سالهای قبل موجب شده که دولت عراق در سطح داخلی و بین المللی و در بسیاری از مجامع و محافل جهانی به عنوان بخشی از رژیم ایران به حساب آید. سازمان ملل متحد اعلام کرد که در یک سال گذشته حدود 5000 نفر در عراق کشته شده و چندین برابر آن نیز مجروح شدند. از نظر فساد نیز عراق تحت حاکمیت مالکی یکی از فاسدترین کشورهای جهان است. همچنین
عراق تنها کشور همسایه سوریه است که تبدیل به پلی برای حمایت رژیم ایران از رژیم بشار اسد دیکتاتور شده است. از نظر داخلی نیز نوری مالکی همواره تهدیدی برای مردمش و به خصوص علیه سنی ها و کرد ها بوده و اگر چنانچه قدرت می داشت آنچه را که رژیم ایران بر سر سنی ها و کرد ها و مخالفانش در ایران آورده در عراق نیز تکرار می کرد. مهمترین وجه جنایات نوری مالکی اما مربوط به کشتار مستمر اعضای اپوزیسیون رژیم ایران و از جمله کشتار جمعی اول سپتامبر در اشرف است که در آن 52 تن از این پناهندگان را به شیوه تروریستی و وحشیانه به قتل رساند. به همین خاطر است که رژیم ایران با عراق تحت حاکمیت مالکی به عنوان یک استان ایران برخورد می کند و به طرق مختلف و تحت عناوین مختلف به جان مردم عراق و میهمانان آنان افتاده است. از این رو لازم است رئیس جمهور آمریکا با قاطعیت و با جدیت نوری مالکی را از پستش برکنار کند و اگر نکند مردم عراق و خلقهای منطقه و نسلهای آینده او را نخواهند بخشید. بیانیه کمیته دفاع از اشرفی‌ها در لیبرتی. در جریان سفر مالکی به آمریکا، 6 عضو ارشد سنای آمریکا، 45 تن از اعضای کنگره آمریکا و 36 تن از مقامات عالی رتبه سابق آمریکا و من جمله چندین ژنرال آمریکایی با نوشتن نامه‌های جداگانه از باراک اوباما خواستند که اگر دولت عراق 7 گروگان کمپ اشرف را آزاد نکند، دولت آمریکا اقدام به فروش هواپیما و هلیکوپتر و سلاح به نوری مالکی نکند. کمیته کردی دفاع از اشرفی‌ها در لیبرتی ضمن استقبال و حمایت از این خواسته به استقرار دائمی عناصر سازمان ملل در کمپ لیبرتی به منظور جلوگیری از تکرار جنایت علیه اشرفی‌ها فراخوان می‌دهد.